ریاکاری برای افرادهای مذهبی و برای دیندارها، برای سنترها، برای شماها بسیار ضروریه و اصلا کسی برای خود من مسئله ریاکاری. ما 24 سال در قوم کست که اکسپریانس من که ما در مختلف جاها رفتم خواندم، تقریر کردم، صحبت کردم. مشکلی اساسی که شما را نمی‌له ترقی کنی، یعنی یک اثری بد، یک ریزلتی بد که داده مسئله ریاکاریه. 24 سال تجربه از من است که مذهبی‌ها به شدت در ریاکاری مبتلا هستند. چون ریاکاری بسیار خطرناک دیگه. ریاکاری را ما بسیار در آسان نمیتونیم ختم کنیم. کسی که برای خدا کس در کار کنه بسیار مشکله، به انتها. حتی که اونهایی که سالها سال در کارهای دین مثل از ما ولی که مثلا برای منبر شده، مذهبی‌ها واقعا معمولا دزی مشکل و دهی بیماری مبتلا هستند. انسان میبینه اگر ریاکاری را شما فقط تقرب پروردگار تو نکنی، بلکه یک نتیجه on the ground را مگر تو کنی، چون که ما در ترقی نمونی مذهبی‌ها اتحاد اتفاق نداره، لذا اس خاطر روزیه که هر کدامی از ما شما در مشهوری از خود کو میخوایم، شهرت طلبی. تعریف ریا چیه؟ امام خمینی رحمت الله علیه و دیگر بزرگان چی میگن ریا؟ ریا یکی از مسائل اخلاقیه که هم فردی نقصانات داره، هم اجتماعی، هم ایندیویژوال، هم سوشلی هم شمار نابود شده. ما گناه باید از اردو دایرکشن این باید تو کنیم، تب جا که ما از گناه خود دور میتونیم. تعریف ریا چیه؟ مگر در اسلام دین را خوب توجه تو کنید. عجیب واقعا علماء اخلاق هم عجیب گفته. در اسلام دین را، اسلام را، کارهای دینی را و اعمال دینی را you should to use as a tools ابزار استفاده کو برای چی؟ برای اهداف شخصی خو، برای خود گذار خو. و این اهداف و این تارگت و این هدف امکان داره هم مادی باشه هم معنوی باشه. معنوی چی؟ معنی چی که ما در منی سوسایتی ما بگو واه آقا چه تقریر بودی. مادی چیه؟ مادیه که ما میخوایم پس پشتی از این کارهای خود خوب شو کنیم. I am a good man. خوب شو کدی که خوب شو کدی ممکنه در یک پیسه ای برسون، در یک مقام ظاهری برسون، مثلا دیگو جای دیگو دفتر یا کوئی اداره که تاکہ از طریق از ما پیسه کسب کنیم. اینا انشاءالله مو اگر چند شب شد در خدمت شما. لذا دین را، اسلام را، احکام دینی را، اعمال دینی را as a tools کسته. tools مو فهمی چیه نه؟ ابزار، اعلام. الخدا شاید بیاد تو کنیم خود تعمیم تو کنیم. هر کدام از شومنی که مو خوب آدمی. گیر خدا نه، گیر پروردگار عالم، گیری دنیا. هر کدام بسیار کم است که برای خدا کنیم. خود سوچ کنیم کارای سوچ کنیم پورا سر تا پای ریاکاری یک روز گیرای تو تحریر رفت یا جناب کشت مور ریاکاری چیمای که بوجا مور ریاکاری که واز نم واز که مور ریاکاری که نه ما چیمای وازیش سکوت منم هم ریاکاری گابم میزنم هم ریاکاری که بھائی ما خوب معلوم شد گیری مردم موقعیت امون اپورچونیتی خوب کسته گین کنم که شما ممکن برادران جوانان ارن دیگه. خب لذا هدف ریاکار چیه؟ هدف ریاکار یا هدف دنیاوی که ما حساب کنی مقام مر دعوت میدن، مر ای سنتر دعوت میدن، ما خود رو نه کمبری خود کم باید چک کنی. مر دعوت میدن ای ما سنتر او سنتر تمام منبر را کست قابل شدم و از طریق منبر بس کمامو ببخشی هدیه مدیه خم بگیریم.
مقام دنیویه. بس چی؟ بس شهرت. وقتی که ما شهرت پیدا کردم خب بس مقام پیدا مون دیگه. بریز ما چی کارهایی باید نکنیم. لذا ذره عبادت را اگر ما در ریاکاری انجام دادم ما بعدم زو آدم بودم بخیر. عبادت ختم. امزو خاطر مجرد نماز میگی 4 رکعت نماز ظهر میخوانم قربتن الله. اگر نماز بدون قربت پروردگار عالم باشه، چی وضو، چی نماز و غیره، چی عبادات بود، اگر برای ریاکاری بود قبول نمیشه. یکی شرایط قبولیت نماز همیه. نماز قبول میشه تو برای دیگه کس خان. مثلا خب گفتم انسان در مقام میخواد در پول بیرسه، در پیسه بیرسه. بسیاری از افراد ها هستند منی امام بارها که خود خوب شو منن. خب منی امام بارها مودی دیگه او که خوب شو منن خود از خاطر که در امام باره صدر مدر جور شونه بس بعد کس صندوق کرده دیگه عرب کنه. اما صندوق امام باره دیدی اونو بچه او دیگه ما دیدم خبر بودیم. لیکن یکی از مشکلات مذهبی ها امیه که اونها که مسئله ریاکاری رو برو یاد خدا شاید